با سلام، مادربردی که مشاهده می‌کنین ایسوس سری H81MC ریو 1.02 است. این مادربرد ایرادی که داره اینه که ما ولتاژهای استندبایمون وارد مادربرد میشه، اما با عمل پاور مادربرد روشن نمیشه. در این قسمت من یه دکمه پاور گذاشتم و یه LED گذاشتم و یه دونه بازار که بتونیم ایراد رو بهتر تفکیک کنیم. من برق پاور رو وصل میکنم، ولتاژ استندبای وارد مادربرد شد، LED استندبایمون روشن شد. خب عمل پاور رو انجام میدم. به این LED دقت کنید، لحظه ای روشن میشه و خاموش میشه. دوباره که این کار انجام میدم دیگه روشن نمیشه. خب این نشون دهنده یک اتصالی در مدار ما هست. من این ایراد میتونه از پاورمونم باشه. من پاورم تعویض کردم و مطمئنم که از ایراد از مادربرده. میریم روی بورد ویو که این مادربرد داره و عیبو بررسی میکنیم. با ایراد مادربرد آشنا شدیم، حالتهای مختلف رو بررسی کردیم. چون که اکثر ایرادهای مادربرد مربوط به بخش تغذیه مادربرد، ما بخش تغذیه مادربرد رو بررسی میکنیم. تغذیه مادربرد رو به دو بخش تقسیم میکنیم: ولتاژهای اصلی و ولتاژهای فرعی. ولتاژهای اصلی ولتاژهایی هستن که مستقیما از طریق پاور وارد مادربرد میشن که میتونیم 3 ولت، 5 ولت و 12 ولت و ولتاژهای دیگه که روی جک ATX مون هست رو در نظر میگیریم و همچنین 12 ولت CPU که این 12 ولت CPU چون بیشترین مصرف جریان رو داره از اهمیت ویژه برخورداره و بیشتر خرابی‌های مادربرد مربوط به این بخش است. پس ولتاژهای اصلی رو شناختیم. حالا ولتاژهای فرعی رو می‌خوایم بشناسیم. ولتاژهای فرعی ولتاژهایی هستن که از همین ولتاژهای اصلی توسط رگولاتور یا ماسفت و غیره تولید میشن. خب من برای اینکه ولتاژهای فرعی این مادربرد رو بشناسم، از روی مادربرد مشابه یک ریپر گایدش رو دانلود کردم. مدل H81MK است، تقریبا مشابه همین مادربرد. بلوک دیاگرامش رو در صفحه اول مشاهده میکنید، CPU که ساپورت میکنه و PCH و IO ارتباطشون رو نشون میده با قسمت‌های مختلف. در صفحه دوم بخش تغذیه این مادربرد رو نشون میده. همونجور که میبینید در این سمت ولتاژهای اصلی هست و در سمت دیگه ولتاژهای فرعی رو داریم میبینیم. خب اولین ولتاژ فرعی که از اهمیت ویژه برخوردار همین ولتاژ وی کور ما هست. من این ولتاژ وی کور رو روی مادربرد به شما نشون میدم. در اینجا ما روی این ستا استلف وی کور رو داریم، یعنی وی کور ما توسط PWM که داره در 3 فاز تامین میشه و در اینجا ما باید این وی کور رو اومش رو اندازه‌گیری کنیم و مطمئن باشیم که لحاظ اومی نرمال باشه. خب وقتی که ما وی کور رو اومش اندازه‌گیری می‌کنیم میتونیم مطمئن بشیم که خازن‌های این دور و بر و ماسفت لومون مشکلی نداره. برای اینکه مطمئن بشیم ماسفت هایمون هم سالمه، باید جداگونه این ماسفت رو اوم چک کنیم. این ماسفت هایمون هم هر سه تا با هم دیگه موازی هستند. فقط یکیشو ما اوم چک کنیم مطمئن میتونیم بشیم که بقیه هم سالمه. خب نحوه تست این ماسفت ها رو من یک نمونه به شما نشون میدم. چون این ماسفت از نوع ان کانال هست، باید از سورس به درین راه بده و از درین به سورس نباید راه بده. خب من این رو شماتیک داخلیش رو به شما نشون میدم. خب یک نمونه ماسفت ان کانال رو من دانلود کردم. ماسفت های ان کانال از 3 تا پایه تشکیل شدن: سورس، گیت و درین. پایه سورس به درین یک دیود داخلش داره که به خاطر همین ما روی مادربرد که تست میکنیم این درین به سورس باید حالت دیودی داشته باشه. در ماسفت های پی کانال این دیود جهتش فرق میکنه، برعکس این حالت است. پس تستش خیلی راحته و ما فقط همون با تست درین به سورس میتونیم تا حدود زیاد مطمئن بشیم که ماسفتمون سالمه. اگه شک کردیم به ماسفت، باید ماسفت رو در بیاریم و سورس به گیت و درین به گیت رو هم بررسی کنیم که گیت به سورس و گیت به درین نباید به هم راه بدن. دومین ولتاژ فرعی که ما بررسی میکنیم 3 ولت استندبای. 3 ولت استندبای توسط یک رگولاتور از 5 ولت استندبای تولید میشه. من این رگولاتور رو روی مادربرد به شما نشون میدم. بله، در اینجا ما این رگولاتور رو داریم، مدلش GS1185 هست. ورودی اون پایه 3 ما هست که 5 ولت استندبای واردش میشه و در خروجی 3 ولت استندبای رو داریم. اینجا ما باید این خروجی رو هم
ohmش اندازه گیری کنیم و مطمئن باشیم که اینجا ohm نرمالی داشته باشه. ولتاژ فرعی که در این قسمت داریم ولتاژی است که از 3 ولت سویچ ما تولید میشه و 1.5 ولت PCH ما رو تشکیل میده. 1.5 ولت PCH توسط یک رگولاتور تولید میشه. مشابه حالت قبل هست. ورودیش قبلا در ولتاژهای اصلی تست شده، فقط خروجیش رو باید اومش اندازه گیری کنیم. من این رگولاتور رو روی بوردویو به شما نشون میدم. بله، در اینجا رگولاتور APL59C که ورودی اون پایه های 6 و 7 و 8 به عنوان ورودیش هست و پایه 3 و 4 و 5 خروجی اون هست. خب این قسمت رو که گفتم اومش اندازه گیری کردیم. اگه خواستیم میتونیم دوباره روی این خازن هم اومش رو اندازه گیری کنیم و در خروجی هم روی این قسمت روی این خازن میتونیم اومش رو اندازه گیری کنیم و در صورتی که اوم نرمالی داشت میتونیم مطمئن بشیم که 1.5 ولت PCH ما که به عنوان ولتاژ فرعی ما هست نرمال است. خب من وی کور رو بررسی کردم، 3 ولت استندبای رو بررسی کردم، 1.5 ولت PCH رو بررسی کردم. ولتاژ فرعی بعدی ولتاژی هست که توسط این PWM و ماسفت هاش تولید میشه که 1.5 ولت دوال رم هست و این 1.5 ولت دوال رم رو من روی مادربرد به شما نشون میدم. بله، این 1.5 ولت دوال رم رو ما روی این سلف داریم. در اون سمت سلف دو تا ماسفت داریم و PWM کنترل کننده این دو تا ماسفت که یکی ماسفت لو و دیگری ماسفت های است. این ماسفت ها هم چون از نوع ان کانال هستن نحوه تستشون مشابه همین ماسفت هایی بود که من به شما نشون دادم در اینجا و سورس به درین باید حالت دیودی داشته باشه. خب میریم سراغ ولتاژ فرعی بعدی. از 1.5 ولت رم ما 2 تا ولتاژ فرعی دیگه تولید میشه که یکیش VTT DDR است که این ولتاژ هم توسط یک رگولاتور تولید میشه. خب ورودی اون رو که ما قبلا تست کردیم، خروجیش رو باید اوم چک کنیم. من این رگولاتور و موقعیت اون رو روی بورد ویو به شما نشون میدم. بعد ما در این قسمت این رگولاتور رو میبینیم. ورودی ما 1.5 ولت دوال هست که روی این خازن میتونیم اومش اندازه گیری کنیم. نیازی نیست چون قبلا اونور انجام شده و خروجیش هم در این قسمت است که میتونیم روی این خازن اومش رو اندازه گیری کنیم. آخرین ولتاژ فرعی که بررسی میکنیم 1.5 PCH است که توسط یک آپ امپ و ماسفت از 1.5 ولت دوال تولید میشه. من موقعیت این ماسفت و آپ امپ رو روی بورد ویو به شما نشون میدم. بله، این ماسفت ما هست که از نوع ان کانال هست و گیت اون